چرا سده نام گرفته است؟ پژوهندگان پیدایش آن را از واژه صد دانسته و پیرامون آن فکر و عقیده‌های خود را بیان نمودند. طبق اطلاع گاهشمارها، جشن سده به مناسبت از خانه زمستانیش عبور کردن خورشید و به بهار میل کردن آن تا نوروز 50 روز و 50 شب یعنی 100 شب و روز ماندن و به نیت نیروهای سرما و تاریکی را عقیم زده خورشید را مدد کنند تا از نو نیرومند گردند برگزار می‌گردند. تاجیکستان داره می خوجنده حصار و رشت خطلان داره می بکنم مهمانان اسلامی دربار چی میدونن در خوله سامانی نوشتن چونینه جونا اشوای خدمام علی رحمان داره می اشوای خدمام علی رحمان داره می یک روز شاهی جهان سوی کوه گذر کرد با چند کس همگروه. پدید آمد از دور چیز دراز، سیاه رنگ و تیره رنگ و تیزساز. دو چشم از بری سرچوب، دو چشم خون زیدودی دهانش جهان تیرگون. نگاه کرد هوشنگ با هوش و هنگ، گرفتش یک سنگ و شد تیز چنگ. به زوری کیانی رهانی دست، جهان سوز مار از جهان جوی جست. برآمد به سنگی گران سنگی خورد، همان و همین سنگ بشکست گرد. فروغ پدید آمد از هر دو سنگ، دلی سنگ گشت از فروغ آذرنگ. یک جشن کرد آن شب و باده خورد، سده نام آن جشن فرخنده کرد. زی هوشنگ ماند این سده یادگار، بس با چون او دیگر شد. سخنی تازه و روشن داره، آتشی ما که بود شعله اجدادی ما، شعله چشم بودی مهر و مهر داره. سده رمز اتحاد و شکرگزاری برای دستاوردهای انسانی می باشد. امروز آن برای پاس داشتن میراث فرهنگی و تاریخی فارسی زبانان اهمیت بزرگ دارد.